دوستان سلام، به کانال پارادوکس لینک خوش اومدید. نیچه میگه از آدم‌ها بت نسازید. این خیانته، هم به خودشون هم به خودتون. خدایی میشن که خدایی کردن رو نمیدونن. شما هم آخرش میشید سر تا پا کافر خدای خود ساختتون. با این استدلال دقیق میریم سراغ ویدیوی جدیدمون. اسم این ویدیو ایران کارخانه بت سازی. واسه اثبات درستی این جملات نیچه، اول یه خلاصه از تصویر ذهنی ما ایرانی‌ها رو بریم که بت و بت شکن در ذهنمون چی رو تجسم میکنه. با توجه به حافظه تحصیلیمون و نظام آموزشی مذهبی وارمون، در سالهای مختلف مدرسه اسم بت که میاد یاد ابراهیم میافتیم. ابراهیم پیامبر. طبق آیات سوره صافات قرآن، ابراهیم از پیروان نوح پیامبر بوده. یه روز ابراهیم از سر کنجکاوی از پدر و قومش میپرسه اون چیه که میپرستید؟ بت‌ها رو نشون میده و میگه شما خدایان دروغین رو میپرستید. پس تصورتون از خدای جهانیان چیه؟ اونها ابراهیم رو به مراسم شب عیدشون دعوت میکنن. ابراهیم نگاهی به ستاره‌ها میندازه و میگه به راستی من بیمارم. بقیه بهش پشت میکنن و ازش رو برمیگردونن. ابراهیم هم مخفیانه به سمت بت‌های اونها میره و با تمسخر از بت‌ها میپرسه شما غذا نمیخورید؟ چرا نمیتونید حرف بزنید؟ و بعد با دست راست ضربه کاری به اون بت‌ها میزنه و بت‌ها رو خرد میکنه. مردم با شتاب طرف ابراهیم میان و ابراهیم بهشون میگه این چیزی رو که با دست خودتون تراشیدید رو میپرستید، در حالی که خدا اون چیزهایی رو که میتراشید رو آفریده. قومش ابراهیم رو مجازات میکنن. قرار میشه بنایی بسازند و آتش بزرگی در اون بپا کنند تا ابراهیم رو در شعله‌های آتش بسوزونند. تو آیه 99 سوره صافات اومده که پس خواستند به اون نیرنگی زنند، ولی ما آنان را پست و شکست خورده کردیم. این ماجرای بت‌شکنی ابراهیم پیامبر و تبدیل شدن آتش به گلستان رو هممون میدونیم. این سیر مثل یک چرخه همواره در حال تکرار شدن در تاریخ بشریته. خواسته یا ناخواسته، دونسته یا ندونسته، بتی توسط مردم ساخته میشه. توهمی زده میشه، باور میشه. الهه یا بت یا هر اسمی بهش نسبت داده میشه و در نظر مردم تا عرش ارج نهاده میشه. غافل از اینکه این بت یا قهرمان اونقدر توانا و قادر نیست. به نظرتون این قصه برای ما ایرانی‌ها یکم تکراری و بیش از اندازه ملموس نیست؟ چون ما هر چند نسل یک بار انقلابی را از نزدیک به چشم می‌بینیم. اول دیوی و پادشاه ستمکاری، بعد ناجی و بتی و قدیسی. با کشتار جمعی که همواره بیشتر جوون و دانشجو و بیگناه و فقیرن، انقلابی به نتیجه میرسه. این انقلاب‌ها که قرار مردم را از دست جلادان بیرحم حکومتی نجات بده، بیشتر از نظام حاکم جوانها رو به کام مرگ میکشونه و با تقدیس نوع مرگشون در ادامه راهشون به بنبستی میرسن که باید اصلاحاتی در نظام و انقلابشون به وجود بیاد. که در اینجا هم مثل دینهای مختلف ایدئولوژی‌ها تغییر میکنه. همونطور که شیعه و سنی، کاتولیک و ارتدوکس و پروتستان به وجود میاد، در امتداد نافرجام این انقلاب‌ها اصولگرا و اصلاح طلب‌ها به وجود میاد. تا پرده دیگه از نمایش تکراری این نوع تاریخ برای ملت غم‌زده و بیشتر فقیر معاصرمون شروع بشه. خیلی سال پیش یه راننده تاکسی ازم پرسید میدونی چرا تو ایران بمبگذاری نمیشه؟ یکم فکر کردم چیزی به ذهنم نرسید. راننده تاکسی خودش جواب داد به این دلیل در ایران بمبگذاری نمیشه چون همه بمبگذارا سر کارن و قدرت بینشون تقسیم شده و یقه‌شون دست هم دیگه گیره. اون روز این جواب برام خیلی عجیب بود. از تاکسی که پیاده شدم گفتم چقدر شد؟ راننده تاکسی به شوخی دستش رو مثل فقرا جلوم دراز کرد و گفت بده در راه خدا. الان که برمیگردم با اون تقریباً 20 سال پیش با خودم میگم این راننده تاکسی فیلسوفی و سیاستمداری بوده. به هر حال از موضوع اصلیمون دور نشیم. بعد از اینکه بین انقلابیون و اصولگرا و اصلاح طلب اختلاف میفته، گروه‌های مخالفی که در این بازی سیاسی بدون پست و سمت و قدرت میمونن، کم کم نیاز به بت جدید رو مطرح میکنن. چون در وضعیت موجود سرشون بی کلاه مونده. اگه گزینه مناسبی باشه سریع مطرح میشه. ولی اگه گزینه مناسبی همسو با افکار این مخالفان نبود، از تاکتیک قدیمی مرده پرستی استفاده میکنند و آخرین بت شکسته رو علم میکنند. اگه اون بت سابق در قید حیات نباشه، به ورژن 2 یا 3 اون بسنده میکنند. همسرش یا پسرش. در هر صورت ولیعهدی براش به وجود میارن تا بتونن به اهداف کوتاه مدت خودشون که چیزی جز پول و قدرت نیست دست پیدا کنند. تنها فاکتوری هم که برای بت جدید در نظر گرفته نمیشه، لیاقت و صداقت و توانایی‌های اجرایی و مملکتداری این شخصه. این فاکتورها برای سازندگان بت مهم نیست. چرا که نیاز اونها در لحظه‌ای که انقلاب و حکومتشون به نتیجه میرسه برطرف میشه.
چرا که اونا فقط به دنبال ثروت و قدرتند. از اونجا به بعد رو زور و دیکتاتوریشون پوشش میده. میبینید چه قصه تلخیه؟ تو برهه‌های مختلف تاریخ ایران زمین قهرمانایی ظهور کردند که بعداً تبدیل به ضد قهرمان شدند. این سیر قهرمان تا ضد قهرمان همون سیر تبدیل شدن کسی به بت و شکسته شدنش توسط همون مردمه. درود بر مرگ بر این زنده بات‌ها و مرده بات‌ها همیشه هدایت کننده مردم بوده. چون سیاسیون پوپولیست و عوام فریب ما همیشه در مواقع خاصی از تاریخمون حق رو به مردم میدن و به اسم دادخواهی و به کرسی نشوندن حرف مردم سرها و سرها به معنی راسها به باد میدن که اوضاع مملکت رو به 100 سال قبلش برمیگردونه. چرا که سیاستمدارای پوپولیست با نخبه‌ها و متخصصین مخالفن و از اونجایی که دانش مقابله و مناظره با این نخبه‌ها رو ندارن، اونها رو در مقابل مردم و ایمان به ارث رسیده و دانش نداشتهشون قرار میدن. و مردم شریف ولی کم آگاه ما در این برهه‌های حساس تاریخی هر کدوم را با انگ متفاوتی از بیخدایی بگیر تا خیانت به مملکت محکوم میکنند و همین باعث به وجود اومدن دادگاه‌های صحرایی و دادگاه‌های انقلابی میشه که هیچ بویی از عدالت و درستی نبرده. کلی آدم کشته و زندونی میشن. کلی بچه یتیم و بی پدر بزرگ میشن. سطح فرهنگ و آموزش و تربیتمون هر روز در حال تغییر و شاید نزوله. به هر حال روزگار الانمون نتیجه بذر ناگاهی گذشتگانمونه که همشون هم مربوط به سیاست نیست. ما عادت کردیم همه کمکاریامون رو گردن کسی دیگه‌ای بندازیم. اگه از همین امروز در مسائل تربیتی بچه‌هامون بیشتر دقت کنیم و اصولی‌تر رفتار کنیم، مطمئناً فردای بهتری خواهیم داشت. چرا که به قول خدابیامرز علی حاتمی تو سریال هزار دستان، خشت که به آسیاب بدی خاک نصیبت میشه. دوستان، در اینجا به انتهای این ویدیو رسیدیم. مثل همیشه قضاوت رو به شما میسپاریم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و خدا نگهدار.